سیستانی دوستان عزیز که خیلی شما از او تقلید میکنید، میدانید که خمس او چقدر در سال؟ صدها میلیون دلار، صدها میلیون دلار، از میلیارد دلار بالاتر است بودجه سال او. برای خیلی راحته که چندین شبکه اینطوری را اضافه. او میدانی با این پول شما چیکار میکنه؟ بله، دست یک فاسق، یک فاجر، یک اوباش جواد شهرستانی و یک اوباش دیگر، یک فاسق فاجر دیگر مرتضی کشمیری و دست یک فاسد عقیده دیگر به نام رضا سیستانی پسرش، دست این 3-4 نفره که جواد شهرستانی من از خودش شنیدم با یک واسطه که ثلث خمسش را میداد به خامنه‌ای میده، ثلث خمس سیستانی را میده به خامنه‌ای، یعنی به یک کافر مطلق، به یک نجس، به یک سگ. شما به من بگویید راه خدا همینه؟ رضا امام زمان علیه السلام همینه که اون کسی که ما کفرش را ثابت کردیم شما بیا ثلث مال امام عصر علیه السلام را به او بده؟ شما شیعیان ساده که حجت خدا نائب خدا، نائب امام زمان علیه السلام به اون ندهیم مجزیه. شما شیعیان ساده، شما تجار شیعه، شما رو گول میزنن، میای مال خانه شما رو با شما تقسیم میکنن و وکلاش. خدا شاهد شیعه فقیر بیچاره به مشکل میتواند که کرایه اجاره منزلش را بده، میرن با این وکلای مراجع میرن مال خانهش را تقسیم میکنن. این بی شرما بی حیا، ثلث نصفش هم مال اون خود وکیله، به اون که نمیگه که ثلثش مال منه. ای خدای پاک به نام دین خدا، این فساق، این فجار، این ملاحده چه کارهایی که میکنن، چه کارهایی که میکنن. تازه حالا شما از این فسق و فجور دارید. خب اگر ما که به شما کاری هم نداشتیم، پس چرا کارشکنی میکنید؟ فسق فجر بی دین ها، چرا کارشکنی میکنید؟ شما اگر خودتان خدمت امیرالمؤمنین علیه السلام نمی کنید، شما یک موقف ولایی، یک کار در راه نصرت حضرت زهرا سلام الله علیها انجام نمیدهید، چرا یک کسی دیگر اگر میخواد انجام بده حتی در برابر او جبهه میگیرید؟ شما ملاعن، شما فسقه فجر، شما در برابر این همه بدعت ها، کفرهای خامنه ای نه تنها ساکت هستید، همیاری هم میکنید. میدانید که امروز مردم ایران از دین برگشته، علتش کیست؟ علتش خامنه ای و خمینیه و علتش سکوت علمای شیعه است.